اگر او عیساست ما نجات یافته از گناهیم، اگر او شبان است پس ما باید گوسفندانی باشیم که صدای او را میشناسیم، و اگر او خداوند است ما افرادی هستیم تحت تملک آن سرور آسمانی. نام های مسیح. بینندگان عزیز، خدمت شما در نام عیسی مسیح خداوند سلام عرض میکنم. در نام آن شخصی که نجات ما در وی به کمال رسید، کسی که ابتدا و انتها، الف و ی برای زندگی حال و ابدی ما شد، و دعا میکنم که شما هم نجات خودتون رو، برکات خودتون رو فقط و فقط در او که همه چیز در وی به کمال رسید بدانید و در آن نجات رشد کنید. به این جلسه 22 در درسایی که تحت عنوان نام‌های مسیح داریم خوش اومدید. ما 21 جلسه گذشته رو به فیض عیسی مسیح خداوند پشت سر گذاشتیم با یک مقدمه و 20 نام از بیش از 200 نامی که برای عیسی مسیح در کل کتاب مقدس اومده، و این نام‌ها رو بررسی کردیم. این 20 نام از این قرار بودند: عیسی یعنی یهوه‌ای که نجات می‌بخشد، کلمه پسر خدا، پسر انسان، امانوئیل خدا با ما، عجیبی که مشورت دهنده است، مشیر عجیب، خدای قدیر، خدایی که جبار، جنگجو و غالب و پیروز، سرور سلامتی، مسیح، سنگ سرزاویه، نان حیات، نور عالم، شبان نیکو، قیامت، راه، راستی، نجات دهنده، خداوند، کاهن اعظم، شفیع. و درس امروز بر اساس 3 آیه در کتاب مکاشفه هست. متن درس امروز، نام عیسی مسیح در درس امروز این هست: الف و یا. الف و یا یکی از موارد دیگه من هستم های عیسی مسیحه. ما چندی از این من هستم ها رو در انجیل یوحنا بررسی کردیم. من نور عالم هستم، من نان حیات هستم، من شبان نیکو هستم، من قیامت و حیات هستم، من راه و راستی و حیات هستم، و بهتون گفتم که علاوه بر اینها من تاک حقیقی هستم که اون رو مطالعه نکردیم. ولی این من هستم های انجیل یوحنا در کنار همه اونها، یکی دیگه از این هستم های عیسی مسیح در کتاب مکاشفه است که میگه من الف و یا، یا به زبان دیگه الف و ی هستم. این 3 آیه که در کتاب مکاشفه این نام درش جا گرفته، میبایستی این 3 آیه رو بخونیم. آنچه که این 3 آیه به ما میگن، میآموزن، کمک میکنه درک بکنیم که عیسی مسیح وقتی خودش میگه الف و یاست، وقتی خودش میگه ابتدا و انتهاست، وقتی خودش میگه اول و آخر هست، به چه مفهومیه. این 3 آیه، اول آدرسشو به شما میگم و بعد از ترجمه 1009 برای شما قرائت میکنم. مکاشفه باب 1 آیه 8، مکاشفه باب 21 آیه 6 و مکاشفه باب 22 آیه 13. اولین آیه مکاشفه باب 1 آیه شماره 8: خداوند خدا میگوید منم الف و منم ی. در ترجمه قدیمی میگه الف و یا. ادامه میده منم آن که هست و بود و میآید، آن قادر مطلق. پس اینجا دقت کنید، زمانی که خودش رو معرفی میکنه تحت این عنوان، تحت این اسم، من الف و ی هستم، ادامه میده منم آن که هست و بود و میآید، آن قادر مطلق. آیه بعدی در باب 21 هست، آیه شماره 6: باز به من گفت به انجام رسید. شروع آیه این هست، به انجام رسید، و اینطور ادامه میده من الف و ی و ابتدا و انتها هستم، من به هر که تشنه باشد از چشمه آب حیات به رایگان خواهم داد.
پس او که خود را الف و ی معرفی میکنه در این آیه، قبلش فوری یک حقیقت بسیار مهم رو برای من و شما به عنوان ایمانداران به مسیح اعلام میکنه، به انجام رسید و بعد میگه من به هر که تشنه باشد از چشمه آب حیات به رایگان خواهم داد. و اگر مراجعه کنیم به آخرین آیه، باب 22 آیه شماره 13 هم رو قرائت میکنم، من الف و ی اول و آخر، ابتدا و انتها هستم. هر سه مورد رو مطرح میکنه به حالت مترادف و ما نمیدونیم دقیقا منظور چی است که سه بار این داره تکرار میشه. این واقعیت رو میدونیم که در کتاب مقدس تکرار یک چیز به حالت دو بار یا سه بار تأکید بسیار خاصی بر یک واقعیته. به طور مثال در اشعیا باب 6 قدوس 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 سه بار تکرار میشه، سرودی که فرشتگان دارن میخونن در جلال خداوند. و اینجا سه بار این واقعیت در سه حالت به صورت مترادف تکرار میشه. آیا خدا میخواد تأکید بگذاره روی حقیقتی که امروز من و شما باید خیلی خوب درکش بکنیم؟ از آنجا که این اسم الف و ی، الف و یا، در کتاب مکاشفه اومده و فقط در کتاب مکاشفه اومده در عهد جدید، برای درک بهتر این اسم شاید مفید باشه که زمینه ی کتاب مکاشفه رو قدری باز بکنیم، نویسنده رو قدری بشناسیم و ببینیم نویسنده ای که این پیغام در مرحله اول به او داده شد، به یوحنای رسول داده شد، که یوحنای رسول نوشت و بعد به دست گیرندگان و امروز به دست من و شما رسید. پیغام خدا در اولین مرحله برای او، برای کلیسای قرن اول و برای ما در قرن 21 چی هست؟ یوحنای رسول کی بود؟ یکی از 12 حواریون بود. نه فقط در جرگه اون 12 حواریون بود، بلکه در اون گروه کوچکتر 3 نفری بود که با مسیح بیشتر وقت گذراندن، یعقوب و یوحنا و شمعون. در خدمت کلیسا مشغول بود. زمانی که عیسی مسیح جدا میشه از اونها، صعود میکنه، در روز پنتیکاست روح القدس نازل میشه، کلیسا شروع به خدمت میکنه، یوحنا در خدمت درگیر هست. تقریبا 60 سال گذشته که در جزیره پتموس، محلی که یوحنا به تبعید فرستاده شده، این مکاشفه به او داده میشه. این رؤیاها رو میبینه، آن پیغامی رو که خدا آن که بود و هست و میآید بهش میده، تا نه فقط از آن او، نه فقط از آن کلیسای قرن اول، بلکه از آن کلیسای قرن 21 هم باشه. این شخص کی هست؟ یوحنای رسول در اواخر زندگی جسمانیش بر روی زمین به خاطر جفاهایی که اعمال شد و در این زمانی که مکاشفه رو میبینه و مینویسه، حول و حوش سال 95 میلادیه و این همزمان با دوره‌ای هست که قیصر دومیتیان جفاهای خیلی زیادی بر مسیحیت و جامعه مسیحی اعمال کرد. این شخص یوحنا در میان حواریون گفته میشه تنها شخصی است که به مرگ طبیعی مرد، همه رو به طرق مختلف کشتند. اما در یک مرحله تلاش کرده بودند که این شخص رو، یوحنا رو، در دیگ روغن جوشان بسوزانند، ولی سالم بیرون اومد و کشته نشد. دقیق من نمیدونم جریان چی هست، چطور زنده مونده، اما نتونستن به اون طریق را بکشن. تبعید کرده شد به جزیره به اسم پتموس و الان اونجاست. کلیسا تحت جفاه. دقت کنید مقدمه‌ای که ترجمه هزاره نو بر روی کتاب مکاشفه می‌نویسه. من مایل هستم از این ترجمه معرفی کتاب مکاشفه یوحنا رو دقیقاً آنطور که هست برای شما قرائت کنم. دقت کنید، کتاب مکاشفه یوحنا زمانی به نگارش درآمد که مسیحیان به خاطر اعتقادشان به خداوندی عیسی مسیح آزار می دیدند. هدف اصلی نویسنده
تشویق مؤمنان و امید دادن به آنهاست. او از آنان می‌خواهد که در زحمات و سختی‌ها وفادار بمانند. و بعد در پاراگراف دوم نوشته میشه که سبک این کتاب چی هست، پیغام این کتاب چی هست و چه چیزی رو میخواد بیان بکنه. آنانی که این پیغام مکاشفه دستشون رسید، گرفته از خود یوحنا، گرفته از ایماندارانی که تحت جفا بودن در آن زمان، قرن اول، قرن دوم، قرن سوم، همینطور تا قرن 21، پیغام خدا برای کلیسای خودش این هست: نجات به تمامیت و به کمال در شخص عیسی مسیح دیده شد. اوست منشأ این نجات، در او به کمال رسید. همه چیز حول و حوش او میگرده، همه چیز از آن اوست، برای اوست. او عیسی مسیح که بود و هست و می آید، او که می گوید به انجام رسید، او که می گوید هر که تشنه باشد بهش آب حیات می ده، او اعلام می کنه من اول و آخر، الف و یا، ابتدا و انتها هستم. و فکر می کنم این در راستای چیزی باشه که پولس رسول به رومیان نوشت. پولس رسول به رومیان در باب رومیان باب 11 از آیه شماره 33 اینطور می نویسه: وه که چه ژرف است دولت و حکمت و علم خدا. تقدیرهای او کاوش ناپذیر است و راههایش درک ناشدنی. زیرا کیست که فکر خداوند را دانسته و یا مشاور او بوده باشد؟ چه کسی چیزی به او بخشیده تا به او باز پس داده شود؟ زیرا دقت کنید، همه چیز از او و به واسطه او و برای اوست. او را تا ابد جلال باد، آمین. در این قسمت اول درس هدف من این بود که آیه هایی که این اسم درش به کار گرفته شده ما بخونیم، زمینه رو تا حدی درک کنیم و بعد از استراحتی که خواهیم داشت برمیگردیم و مطالعه خواهیم کرد که این الف و یا بودن او اشاره به چه چیزهایی در الوهیت او میکند. پس لطفاً بعد از استراحتی کوتاه با ما باشید. در این الف و یا بودن، در این اسم شیرین چه پیغامی مهمی هست که عیسی مسیح خداوند سه بار اون رو تکرار کرد، در سه حالت مختلف اون رو بیان کرد. اهمیت اول در این است که توجه ما رو جلب میکنه به عهد عتیق، چنان که در مطالعات خیلی از این نام ها ما دیدیم زمینه‌ای در عهد عتیق به ما کمک کرد مفهوم رو بفهمیم. ارتباطی بود بین آن اسم عیسی مسیح در عهد جدید و زمینش در عهد عتیق. اینجا هم همونطوره. در اشعیا باب 41 آیه 4 میخونیم: کیست که این را عمل نموده و به جا آورده و طبقات را از ابتدا دعوت نموده است؟ سؤاله، خدا سؤال میکنه کیست که این کارها رو کرده و طبقات را از ابتدا دعوت نموده است؟ جواب: من که یهوه و اول و با آخرین می باشم، من هستم. خدا در عهد عتیق برای این که بگه چه کسی تمامی آن وقایع رو پشت سر همه چیز بوده که به انجام برسن، اتفاق بیفتن، عمل کرده بشن، چه کسی بوده، دست چه کسی بوده، تحت حکومت و اقتدار چه کسی بوده، جوابش رو خودش میده. یهوهی که اول و آخر هست. اشعیا باب 44 آیه 6:
خداوند پادشاه اسرائیل و یهوه سبایوت که ولی ایشان است. خدا خودش را چجور معرفی میکنه؟ پادشاه و ولی. ولی یعنی کسی که رهاننده است، آزاد کننده اونهاست. چنین میگوید، پس او که پادشاه اسرائیله، او که ولی اونهاست، میگه من اول هستم و من آخر هستم و غیر از من خدایی نیست. یعنی تمامیت همه چیز در اوست، غیر از من خدایی نیست، اول و آخر من هستم، من یکی از خدایان نیستم. خدایان دیگه‌ای وجود ندارن، بت‌ها وجود دارن که مردم اونها رو بت کردن، ارواح شریر وجود دارن ولی اونها خدا نیستند. در اشعیا باب 48 آیه 12 سومین آیه رو در عهد عتیق می‌بینیم که خود خدا اشاره به ابتدا و انتها بودن خودش در عهد عتیق هم می‌کنه. ای یعقوب و ای دعوت شده من اسرائیل، بشنو، من او هستم، من اول هستم و آخر هستم. یعنی چی؟ آن آفریننده‌ای که از ابتدا بود و هست و می آید، پیغام یوحنای رسول در مکاشفه، او آن خدای بی نظیری است که مانند او نیست. اگر به زمانهای خیلی قبل رجوع کنی، فقط خداست. اگر به زبانهای آخر رجوع کنی، فقط خداست. او اول و او آخر است. این اولین اهمیت ابتدا و انتها بودن رو برای ما مشخص میکنه، چون توجه ما رو به عهد عتیق جلب میکنه و خیلی زیبا مشخص میکنه آن عیسایی که در عهد جدید در کتاب مکاشفه از زبان یوحنا به ما گفت که اول و آخر هست، همان یهوه سبایوت عهد عتیق که در عهد عتیق گفت اول و آخر هستم. و اما اهمیت دوم، او آن خدای ابدی است. در مزمور شماره 90 آیه شماره 2 گفته میشه از ازل تا به ابد تو خدایی. از ازل تا به ابد، از الف تا به یا، از اول تا آخر، از ابتدا تا انتها، از ازل تا به ابد تو خدایی و غیر از تو خدایی نبوده و نیست. خدایی که ما میپرستیم آفریده نشد. او موجودی نیست ساخته دست یک قدرت هایی. او وجودی است ابدی که وجود خودش بسته به خودش است. زمانی نبود که او وجود نداشته باشه. پیش از همه چیز او وجود داشت. پیش از آنچه برای ما اسمش گذشته است، در آنچه برای ما گذشته است، در آنچه برای ما حال محسوب میشه، در آنچه برای ما آینده محسوب میشه، در آنچه برای ما بعد از آینده محسوب میشه، او بود، او هست و او خواهد بود. در تمام این دورانی که درکش برای ما غیر ممکن هست، در این زمان بی انتهایی بگیم که نمیتونیم بگیم از کجا تا کجا، آفرینش به دست او صورت گرفت. او تداوم تمام هستی رو در دست داره. پس وقتی میگه من الف و یا هستم، ابتدا و انتها، اول و آخر، خودش رو خدای ابدی معرفی میکنه که ممکن نیست در ذهن بشری من و شما آنگونه دقیق و کامل که هست جا بگیره. ممکن نیست. اما خدایی که در عهد عتیق هم گفت هست، خدایی که اعلام کرد ابدیه و در برگیرنده همه چیزه، در عهد جدید پیغامی که به ما میده این خدا، این یکتا خدا،
این تنها خدا، این خدای بی نظیر که همانند او نیست، مشخص میکنه که ابتدا و انتهای ایمانمونه. همه چیز این ایمان کتاب مقدسی ما فقط و فقط بسته به شخص عیسی مسیحه. ایمان مسیحی طوری نیست که اگر شخص عیسی مسیح رو ازش جدا کنی خیلی چیزا به قوت خود باقی بمونه. نه، اگر شخص عیسی مسیح رو از ایمان مسیح برداری چیزی نمونه، به هیچ وجه هیچ چیز باقی نخواهد ماند. در عبرانیان باب 12 آیه شماره 2 اینطور میخونیم: به سوی پیشوا و کامل کننده ایمان یعنی عیسی نگران باشیم. این ترجمه قدیمی بود، و اما ترجمه مژده برای عصر جدید می‌نویسه: به عیسی که ایمان ما را به وجود آورده و آن را کامل می‌کند، شروعش و انتهاش، اولش و آخرش. الف و یای ایمان ما از اوست. ایمان ما را به وجود آورده و آن را کامل می‌کند، چشم بدوزیم. و ترجمه تفسیری همین آیه رو، عبرانیان 12 آیه 2 رو اینطور می‌نویسه: و برای پیروزی در این مسابقه روحانی به عیسی چشم بدوزیم که چنین ایمانی را در قلب ما ایجاد کرده و آن را کامل خواهد ساخت. کار را شروع کرده و کار را تمام خواهد کرد، به کمال خواهد رسانید. ایمان ما در او شروع شده، منشأ ایمان ما او بوده، ایمان را در ما او به وجود آورده، هدیه داده، و این ایمان را او در ما به کمال خواهد رسانید. با عبارت تمام شد، بر صلیب شریعت برای ما تمام شد. منظور این نیست که اگر شریعت میگفت دزدی نکنید، الان ما آزادیم میتونیم دزدی کنیم. اگر شریعت میگفت دروغ نگو، ما از شریعت آزادیم میتونیم دروغ بگیم. هاشا، این پیغام کتاب مقدسی نیست. زمانی که میگیم آن را برای ما به کمال رسانید، در مسیح تمام شد، اشاره به تمام چیزهای شریعت که سایه هایی بودند که فقط در مسیح به کمال می رسیدن، مثل آن مراسم و قربانی هایی که اشاره به مرگ مسیح بر روی صلیب می کردن. اونها دیگه تمام شد. اگر کسی قرار بود با انجام بعضی کارها به حضور خدا بیاد، تمام شده. اتمام راه نجات بود مسیح خداوند. او نخست‌زاده از مردگان، مسیح خداوند، تمام شده. در این میان چه چیزی باعث تشویق ماست؟ چه چیزی ما رو تشویق میکنه؟ وقتی که این آیه ها رو میخونیم، عیسی مسیح میگه من اول و آخر هستم، ابتدا و انتها، الف و یا هستم، تمام چیزهایی که در شماست من شروع کردم و آنچه را در شما شروع کردم تا به روز عیسی مسیح به کمال خواهم رسانید، چون من هستم الف و یا، من هستم ابتدا و انتها. وقتی این راه رو میخونیم، من احساس میکنم خیلی تشویق میشیم. به چی؟ در رساله به رومیان باب 8 از آیه 31 به بعد برای شما قرائت میکنم: پس به این چیزها چه گوییم؟ هرگاه خدا با ماست، کیست به ضد ما؟ پولس رسول داره کمک میکنه ما نگاه کنیم، مثل یوحنا نگاه کنیم، بگیم اگر من جای یوحنا بودم، در اسارت، در تبعید بودم، تحت فشار بودم، تحت جفا بودم، از مردن توی دیگه روغن جوشان جان سالم به در بردم، ولی این همه جفا هست، این همه تنگی هست، ولی مسیح میگه ببین من الف و یا هستم، همه چیز در من به کمال میرسه، من قادر مطلق هستم، حاکم بر همه چیز.
تسلی میگیریم وقتی میشویم هرگاه خدا با ماست کیست به ضد ما. و به نظر میرسه این پیغامی بود که خدا به یوحنا داد در تبعید، خدا به کلیسای اولیه داد در جفا، و خدا به من و شما داره میده الان در قرن 21. هرگاه خدا با ماست، آن که گفت الف و یاست، آن که گفت اول و آخره، آن که گفت ابتدا و انتهاست، همه چیز نجات ما از او شروع شده، در او به کمال میرسه، زندگی روحانی ما با عمل دست او شروع شده و پیش میره تا به شباهت عیسی مسیح در بیاد 100%. هرگاه این خدا با ماست کیست به ضد ما؟ او که پسر خود را دریغ نداشت بلکه او را در راه جمیع ما تسلیم نمود، چگونه با وی همه چیز را به ما نخواهد بخشید؟ چگونه همه چیز را به ما نخواهد بخشید؟ من چه انتظار بیشتری میتونم از این داشته باشم؟ وقتی درک میکنم الف و یا، ابتدا و انتهای همه چیز، این خدای ابدیه که در عهد عتیق گفت الف و یاست و شروع کننده، به وجود آورنده ایمان من و به کمال رساننده ایمان من در خودشه، انتظار بیشتری ندارم. تنها عکس العمل من این خواهد بود، جلال دادن عیسی مسیح خداوند و شکرگزاری. از شما دعوت میکنم با دعا به حضور خدا بیایید، این آیات رو بیشتر مطالعه کنید و او را تمجید کنید، او را شکر کنید و زندگیتون رو با ایمان زیست کنید، با این ایمان که او اول و آخر هست، ابتدا و انتها، در او شروع شده، در او به کمال خواهد رسید 100%. فیض عیسی مسیح خداوند با شما عزیزان باشه.